به یه بادمجون نگاه کنید. به نظرتون چقدر میتونه پیچیده باشه؟ شاید بگید خب یه سبزی ساده است دیگه. اما امروز قراره با هم ببینیم که همین بادمجون قهرمان یه داستان علمی خیلی بزرگتر و مهمتره. داستانی که از دل یه مزرعه شروع میشه و تا بشقاب غذای من و شما ادامه پیدا میکنه. خب شاید فکر کنید سخت‌ترین بخش کار کاشت و پرورش محصوله. اما نکته جالب داستان اینجاست. بزرگترین چالش برای این بادمجان دقیقاً از لحظه شروع میشه که از بوته جداش میکنن. اینجاست که ماجرا تازه هیجان انگیز میشه. برای اینکه بفهمیم مشکل از کجا آب میخوره، اول باید بدونیم یه بادمجان بی‌عیب و نقص اصلا چجوری به وجود میاد. پس بیایید با هم دستور پخت یه بادمجان ایدئال رو مرور کنیم. خب پرورش یه بادمجان عالی یه جورایی مثل آشپزی میمونه. 4 ماده اصلی داره. اول از همه دما. بادمجان عاشق گرماست، یعنی دمای بین 21 تا 32 درجه براش عالیه. دوم خاک. خاکی میخواد که عمیق و حاصلخیز باشه و مهمتر از همه آب رو خوب از خودش عبور بده. سوم نور. باید حسابی آفتاب بخوره تا سر حال بیاد. و چهارم آب. خاکش باید همیشه یه نمه رطوبت داشته باشه. نه خیز خیس ولی مرطوب. این سفر از یه بذر کوچولو شروع میشه و حدود 70 تا 90 روز طول میکشه. اول بذر رو توی یه محیط کنترل شده مثل گلخونه میکارن. بعد از حدود 8 هفته اون نهال کوچیک یا همون نشا به مزرعه اصلی منتقل میشه و بالاخره روز 80 یه بادمجان سفت و براق و عالی آماده برداشته. تا اینجای کار کشاورز وظیفه‌ش رو به بهترین شکل انجام داده. اما آیا داستان تموم شده؟ نه واقعاً. و درست همینجا داستان یه پیچ خیلی تند و غیر منتظره پیدا میکنه. برداشت کردن خط پایان نیست، تازه نقطه شروع بزرگترین چالش هاست. چالشی به اسم اتلاف پس از برداشت. این مفهوم کلید درک ادامه تحلیل امروزمونه. مقیاس این مشکل واقعاً آدم رو شوکه میکنه. یه لحظه به این عدد فکر کنید. 1.3 میلیارد تن غذا هر سال هدر میره. این فقط داستان بادمجان ما نیست. این یه بحران جهانی برای کل سیستم غذایی ماست. خب این اتلاف پس از برداشت که میگیم دقیقاً یعنی چی؟ یعنی هر اتفاقی که باعث بشه از مقدار یا کیفیت محصول کم بشه، از لحظه‌ای که چیده میشه تا وقتی که به دست ما میرسه. مثلا میوه‌ای که توی حمل و نقل له میشه یا سبزیجاتی که به خاطر نگهداری غلط طعم و تازگیش رو از دست میده. نکته واقعا جالب اینجاست که این اتلاف یهویی اتفاق نمیفته. اینجوری نیست که یه کامیون محصول یهو خراب بشه. نه، این یه مشکل تدریجی و ذره ذره است که توی یه سیستم پیچیده به اسم زنجیره تأمین اتفاق میفته. انگار 1000 تا خراش کوچیک آخر سر محصول رو از پا در میاره. بیایید به این نقشه نگاه کنیم تا ببینیم این سفر چقدر میتونه پیچیده باشه. محصول از دست کشاورز، حالا چه کوچیک چه بزرگ، میره دست عمده فروش، بعدش میره به مراکز توزیع و از اونجا به مغازه‌ها و سوپرمارکت‌ها و در نهایت به سبد خرید ما میرسه. هر کدوم از این فلش‌ها یعنی یه مرحله جابجایی، یه دست به دست شدن و یه نقطه که ممکنه کیفیت محصول توش افت کنه. خب این افت کیفیت چرا اتفاق میفته؟ دلایلش خیلی زیاده. از جابجایی نادرست که باعث کبودی و له شدن محصول میشه تا نبود یخچال یا انبار مناسب که باعث میشه محصول زود خراب بشه. هر کدوم از اینها یه قدم ما رو به هدر رفتن غذا نزدیکتر میکنه.
خب تا اینجا از مشکل گفتیم، اما راه حل چیه؟ اینجا دیگه پای علم و یه رویکرد خیلی جالب به اسم مهندسی کیفیت میاد وسط تا به جنگ این مشکل بره. قدیم‌ها چه جوری به کیفیت نگاه می‌کردن؟ خیلی ساده و صفر و یکی، یا یه محصول خوب بود یا بد. اما مهندسی کیفیت این نگاه رو کاملاً عوض کرد. از نظر علمی، افت کیفیت یه فرایند پیوسته است. هر ذره انحراف از حالت ایدئال یعنی از دست رفتن بخشی از کیفیت. این دوتا نمودار کل داستان رو برای ما تعریف میکنن. نمودار سمت چپی رو نگاه کنید. عملکرد پراکنده است و خیلی از هدف دوره. این یعنی کیفیت محصول ثبات نداره و خیلی از بادمجانا اصلاً استاندارد نیستن. حالا هدف علم چیه؟ رسوندن ما به نمودار سمت راستی. یه عملکرد دقیق، متمرکز و با کمترین نوسان ممکن. این یعنی کیفیت بالا و پایدار برای همه محصولات، نه فقط چند تایی شانس آورده. و اینها فقط تئوری روی کاغذ نیست ها. دانشمندها توی آزمایشگاه دقیقاً همین کارو میکنن. اونها کل سفر یه بادمجون رو قدم به قدم شبیه سازی میکنن. محصول رو توی دماها و نورهای مختلف میذارن تا دقیقاً بفهمن چی، کی و چرا باعث افت کیفیت میشه. اینجوری میتونن بهترین شرایط نگهداری رو مهندسی کنن. حالا بیایید از داستان این یه دونه بادمجان فاصله بگیریم و به تصویر کلی نگاه کنیم. این مشکل فقط مال سبزیجات نیست و مقیاسش توی کل صنعت غذا واقعاً باور نکردنیه. این اسلاید داده‌های آژانس حفاظت از محیط زیست آمریکاست. فقط به صنعت گوشت نگاه کنید. می‌بینید که در طول این سالها میزان هدر رفت صنعتی غذا همینطور بیشتر و بیشتر شده. این نشون میده که مشکل کاملاً سیستمیه. فقط توی سال 2007 نزدیک به 14 میلیون تن غذا تنها در بخش فراوری گوشت آمریکا از بین رفته. این عدد به تنهایی نشون میده که ما با چه چالش عظیمی روبرو هستیم. و این ما رو به یه سوال اساسی میرسونه. ما علم و دانشش رو داریم که کیفیت یه دونه بادمجون رو حفظ کنیم. اما چالش بزرگتر اینه. چطور میتونیم کل سیستم غذاییمون رو طوری از نو طراحی کنیم که از همون اول جلوی این همه هدر رفت رو بگیره؟ این سوالیه که همه ما باید بهش فکر کنیم. خب اینم از بررسی امروزمون. واقعا امیدوارم که این توضیحات براتون مفید بوده باشه و ازش لذت برده باشید. دمتون گرم که تا آخر این تحلیل همراهمون بودید. میدونم که وقتتون خیلی با ارزشه و اینکه این زمان رو گذاشتی تا این موضوع رو دنبال کنید واقعا برای ما جای قدردانی داره. خیلی ممنونم ازتون. ببینید، اگه از این سبک تحلیل‌ها و بررسی‌های عمیق خوشتون میاد، یادتون نره که کانال تحلیل هوشمند رو سابسکرایب کنید. اینجوری تحلیل‌های بعدی ما رو از دست نمیدید. ما هم قول میدیم که هر دفعه با محتوای کاربردی‌تر و جذاب‌تر برگردیم. یه لایک ساده از طرف شما یه حمایت خیلی بزرگ برای ماست. این کارتون باعث میشه این تحلیل به دست آدمای بیشتری برسه که مثل خودتون دنبال یادگیری هستن. و خب این بهترین انرژی هست که میتونیم برای ادامه کارمون بگیریم. اما کار ما اینجا تموم نمیشه. توی تحلیل بعدیمون میخوایم یه قدم بریم جلوتر. قراره ببینیم چطوری میتونیم این چیزایی که امروز یاد گرفتیم و برداریم و باهاش مهارت‌های واقعی و کاربردی بسازیم. مهارت‌هایی که مستقیم روی رشد فردی خودتون تأثیر میذاره. پس یه بار دیگه ممنون که وقت گذاشتید. حالا که این اطلاعات جدید رو دارید، سوال اصلی اینه: واقعاً برای برداشتن قدم بعدی توی مسیر رشدتون آماده اید؟ فکر کنید که چطور میتونید از همین امروز از این دانش استفاده کنید.